بریم یه برنامه امروز رو شروع میکنیم. بالاخره بعد صبحونه میریم سمت دریاچه سراوان. کردیم بهمون گفتن تا جنگل رفتیم تا این نوارا میتونیم با ماشین بریم، بعدش دیگه میتونیم بقیه‌شو پیاده بریم، اشکالی نداره. خب ببینیم چه خبر. هوا شرجیه یکم، ولی چون امروز هوا ابر خیلی بهتر از دیروز، اصلا قابل مقایسه نیست. دیروز واقعا خیلی گرم بود و خیلی اینجاها قشنگه. برسیم به برسیم به مرداب. امیدوارم ابر بمونه هوا، ولی به نظر میاد داره باز میشه. ما برگشتیم پایین، ماشین پارک کردیم. بعد اینجا هم میتونیم قایق پدالی بگیریم یا حالا قایق موتوری هم بکنم داره، نمیدونم، نه همش پدالیه. بعد یا اینکه پیاده بریم. ما ترجیح میدیم پیاده بریم. عاشق این صدای حشره و پرنده و این چیزایی هم که توی چیز میاد، توی جنگل و طبیعت میاد. رسیدیم اینجا، خیلی قشنگه ولی خب پر زباله است، یعنی واقعا آدم عصبی میشه. پر آشغال و بطری و همینطور تا اونجا هست. نمیدونم چرا واقعا آشغالاشونو نمیبرن. همیشه برام سواله که آدم چی باید با خودش فکر کنه آشغالاشو بریزه بره. من روی ویکیلا چک کردم، دیدم که این مسیری که ما میریم اصلا تو جنگل، ربطی به چیز نداره، به مرداب. مرداب اصلا یک سمت دیگه ایه. حالا این برمیگردیم اگه بشه یکم پرسجو کنیم ببینیم از کجا بعد. ولی فکر کنم باید یه مسیری احتمالا با ماشین بریم دوباره بالا، از بالا باید بریم. آقا کنسله. ما رفتیم یکم پرسجو کردیم، فهمیدیم که اینجای جاده است که میره سمت اون دریاچه‌ای که ما مد نظرمون، ولی یه دریاچه فصلیه که الان یعنی برای کشاورزی در واقع پرش میکنن، کشاورزا استفاده میکنن. بعد پرسیدیم گفتن الان خشکه، یعنی استفاده کردن تموم شده. الان تنها چیزی که میشد دید همین این طرف بود که ما پیاده رفتیم تو جنگل دیدیم. حالا دیگه مجبوریم بریم دیگه، برگردیم، چاره دیگه ای نیست. مقصد بعدی امروزمون موزه میراث روستای گیلانه. خدا رو شکر اینجا یه نقشه دارن. ما اینجا پارک کردیم، از اینجا وارد شدیم، بلیط گرفتیم. این ساختمون اینا رو نمیشد دید، اومدیم این ساختمون رو دیدیم، بعد اینو دیدیم که اینه. حالا دیگه اینا رو که نمیشه دید که یعنی کارگاه چوب این طرفه دیگه. بریم اینا رو دونه دونه ببینیم، از همین راست شروع کنیم، دونه دونه ببینیم، بریم تا این طرفم ببینیم، تموم شه دوباره برگردیم بیرون.
این خونه که حالا ما اومدیم توی این موزه دیدیم اینجوریه که رفتن جاهای مختلف از کل استان گیلان شرق تا غرب رفتن گشتن، خونه هایی که مونده حالا احتمالاً بیشترشون هم متروکه شده بوده، اونا رو دونه دونه از سقف شروع کردن باز کردن، مثل در واقع لگو از سقف باز کردن، نقشه برداری کردن تا پایین، دوباره آوردن اینجا. میگن که از حالا استکاره قدیمی هم استفاده کردن، دوباره خونه ها رو سرهم کردن اینجا. خب یه دورم فضای خونه رو بگم. الان اینجا طبقه بالاست. طبقه بالا بیشتر جایی بوده که اگه مهمونی می اومده اینجا در واقع از پذیرایی می‌کردن، یکی هم برای تابستون بوده، یعنی تابستان نشینشون طبقه بالا بوده. طبقه پایین مطبخشون، انبارشون و در واقع محل زندگی دائمیشون همون طبقه پایین بوده. میگن که دیگه همه کار اینجا میشده دیگه، آشپزی، زندگی، خواب. کنار خونه این سمت مردابه. اینجا انبار برنج بوده. بعد اینجوری بوده که این زیر نشون بدم، این زیر میرفتن اون بالا برنجا رو انبار میکردن، این پایین هم جایی بوده که دود میدادن که مثلا خشک بشه برنج، هم یه وقت کارگرای فصلی میموندن. خب جدا بوده کلا فضای نگهداری برنج نسبت به خونه. اینا رو دیدیم، کل اینا مونده. خب تقریبا رسیدیم فکر کنم کم کم به بخشای اون ورتر. اینجا برای این بامش اومده پایین تر، چون این سمت معمولا کجباران داشتن. الان که عکس قدیمش رو دیدیم نرده هاش زبدری بوده، خوشگل تر بوده تا این چیزی که الان مرمت کردم، ولی اینم باحاله. یه چیز دیگه هم در مورد خونه های غرب و شرق بگم. خونه های سمت غرب یکم درونگراترن، خونه های سمت شرق برونگراترن، بخاطر اینکه اونور گرمتره، احتمالا رطوبتش هم فکر میکنم بیشتره. این طرف خونه ها مخصوصا تو ارتفاعات میره، خونه های مقداری سردتره. این دو در جریانش اینه که زمستونا اینجا برای اینکه گرم بشه داخل این مطبخ حالا آتیش چیزی روشن میکردن، برای اینکه حرارت بمونه از این در کوچولو رفت آمد میکردن، در بزرگه رو میبستن. اینش بامزه است. ما خیلی بخشا رو هنوز ندیدیم، سرعتمون رو بردیم بالا، خیلیش مونده. بالاخره به شرق رسیدیم. من از اون موقع میخوام این زیر اینا رو ببینم، یه دونه خونه اینجوری نبود. خیلی خونه جذابیه. مال 1216 گفتیم؟ 14 1214. خیلی جذاب و قدیمیه. روی خونه غلامگرد توضیح بدم. دور تا دور خونه حالت یه ایوونی بوده که برای این بوده که مثلا وقتی که یه طرف همین که حالا دور تا دور خونه به هر حال میتونستن رفت آمد کنن، ولی خب دلیل یکی از دلایلش و اینکه بهش میگن غلامگرد این بوده که مثلا خونه ایونیا وقتی که مهمونی بوده یه طرف سفره پهن بوده، خدمه‌اش هم از جلوی مهمون رفت آمد نمی‌کردن، میچرخیدن از پشت خونه میرفتن. وای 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 وای. حالا درسته ما خیلی خوشحال داریم میچرخیم، ولی خیلی گرم و شرجیه.
از دیروز یکم بهتره برای ما به خاطر اینکه تو درختیم، تو شهر نیستیم، ولی خیلی گرمه. بعد اشتباه که کردیم آبا رو هم گذاشتیم توی ماشین، قشنگ داریم هلاک میشیم. یه دونه دیگه این مدرسه است، نمیشه قدمتش مال 1260. حالا نمیدونم داخلشون میشه. آره میشه. اینجا مدرسه بود، احتمالا این هم دونه دونه کلاساشه. خیلی باحاله. به نظرم که آدم تو چنین مدرسه خیلی بهتر درس‌ها رو یاد میگیره وسط طبیعت. بالاخره ما تمام مسیر رو دیدیم و میخوایم بریم اگه بچه ها دل بکنن. به نظرم حالا ما که دیگه از گشنگی و گرما داشتیم میمردیم، اگه زودتر میمدیم قشنگ چند ساعت اینجا جا داره آدم بیاد. واقعا خیلی جای جذابیه، یعنی دوست داشتم که گرسنه و گرما زده و هلاک نبودم و مثلا یه 2 ساعت دیگه توش میچرخیدم. همه جا رو ما دیدیم ولی از یه جای دور تند دیدیم. پیش به سوی نهار. قیلوله کردیم، یه چات بعد از ظهر زدیم، یه حسابی سر کیف اومدیم، داریم میریم دوباره رشت، چون دیروز که اصلا تو تاریکی رسیدیم، اینقدر تو ترافیک موندیم. امروز خیلی زودتر دوست داشتیم بریم ولی نشد راستش پاشیم بریم. حالا الان دیگه میخوایم بریم دوباره تو شهر بچرخیم و جایی که ساغری سازان و اینا رو تو روزم ببینیم، بازار رو تو روزم ببینیم. خب قاعدتا باز تاریک میشه. اولی مقصدمون تو شهر یه پارک، فکر کنم پارک شهر میشه اینجا، که یه عمارت کلافرنگی وسطشه، داریم میریم اونو ببینیم. بدو اومدیم قبل از اینکه آفتاب بره یه عکس از میدون شهرداری بگیریم، بعدم اگه بشه بریم ساغری سازان اون حمام و اینا رو دوباره تو روز اگه برسیم بگیریم. خب عکس میدون شهرداری گرفتیم، داریم بدو میریم سمت ساغری سازان. امیدوارم برسیم، فکر کنم میرسیم چون یه 10 دقیقه دیگه حالا اونجاییم. خب خدا رو شکر که قبل از تاریکی رسیدیم ساغری سازان. بریم اول. من حمومه رو خیلی دارم میخواد تو نور ببینم و مسجد گلسته. خالی پیدا کردیم، اومدیم چای بخوریم، خستگی در کنیم، بریم سمت بازار. رنگ پاتلاوی 82 چه خبره؟ دیگه شب خیلی از بازار ماهی فروشا چیزی نمونده ولی هنوز یه چیزایی هست.